سلام، مسیاوشم و اینجام کانال سیر تا پیاز. اومدیم به شهر زیبای شیراز و میخوایم تخت جمشید رو با هم آقای توماس، سلام به عمت. 1986 نگید ایرانی نمی‌نویسن. اون بالا هم هندی نوشتن. مال چه سالی هست معلوم نیست. دروازه ناتمام. این عمرشون نرسیدی کامل کنه. با همینم نداره چون کامل نشده بتونی ببینی کاملشو. این کاخ 100 ستونه، دومین کاخ بزرگ تخت جمشید از نظر وسعت. اولیش که خوب آپادان است و جالبش اینه که تالار مرکزیش حتی از آپادانا بزرگتره. به دستور خشایارشاه شروع شد ولی در زمان اردشیر اول به پایان رسید. بچه ها یکی از نه یه سه دیگه است، اونم هست. آره یه سه جالبی که ساخت این مجموعه کاخ‌ها یا همون شهر پارسه با تخت جمشید مد نظر بوده و جالب بوده برای همگان این بوده که برخلاف تمام دولت‌های دوران گذشته که بردهداری بوده، کارگر شلاخ‌خور بوده و تمام اینها، تمام کارگرایی که برای ساخت اینجا تو این مدت مدیدی که طول کشیده بهترین حقوق و بهترین دستمزدها رو گرفتن و یکی از نکته‌های جالب توجه و زبان زد دنیا بوده این قضیه. بچه اینجا خزانه تخت جمشیده که بر اساس روایاتی که مورخین یونانی داشتن پس از سقوط تخت جمشید بعد جنگ با اسکندر طلا، نقره و اشیاء قیمتی این خزانه رو اسکندر مقدونی با 3000 تا شتر و تعداد زیادی اسب و قاطر برده. وای بر ما. I'm so sad. I am so sad. I am so sad. I am so sad. خیلی جالبه. تصاویری که الان دیدی 23 تا گروه هم که پیشکش آوردن برای شاه. خب بعد اصلا گروه ها رو داشتم میخونم یه لحظه خشکم زده بود. مادی ها که 9 نفرن، خوزی ها که 4 نفرن، هراتی ها که 4 نفرن، رخجی های افغانستان که 4 نفرن، مصری ها که 6 نفرن، بلخی ها که 4 نفرن، ارمنی ها، بابلی ها، آشوری ها، سکاییان، قندهاری ها، بعد لودیهی ها، کاپادوکیهی ها مال آسیای صغیر که توی سمت ترکیه قدیم بوده، یونانیان، خراسانیان کهن، هندی ها، سکه های اروپایی، عرب های ناحیه اردن و فلسطین، سیستانیان، لیبی ها و حبشی ها. یعنی ببین چه عظمتی بوده و چه گروه هایی از چه وسعتی
هدایا یا همون مالیاتشون رو در واقع می آوردن تحویل